ما میشنیدیم اینا رو، همینجوری فقط گذری میشنیدیم. مثلا میگفتن که یه روز یکی میومد میگفتش که آقا رضا گلزار با مهدی مقدم رفتن آمریکا، تمام شد دیگه، این دو تاشون رفتن. اینم درست بود. هر کسی مثل خودتو دل مهربون نداره، میدونم دلت میگیره هر جو بارونی بباره، هر جو بارونی بباره. نه با آقای گلزار ما امریکا نرفتیم، قرار بود بریم ولی خب من برای اجرای کنسرت، ولی خب کنسرت کی؟ یه کنسرت مشترک قرار میشه با هم اون موقع برگزار بکنیم. نه منم خب رضا بعد از ساخت ایران فکر میکنم یه مدت مثل که مثلا پشت سر هم سر سریال و فیلم بود خسته شده بود، دبی زندگی میکرد تایم کوتاهی. منم بعد از همون آلبوم احتیاط سوم که سال 91 پخش شد به من برگشتن گفتن آقا اگر، داشتم اینجا رو میگفتم که به اینجا همه رسید دوباره خودش، اگر خواننده های دیگه اعتراض نکنن شما میتونی مثلا برای ادامه بدی، اگر نه دوباره ممنوع کاری، که اعتراض کردن و من دوباره ممنوع کار شدم سه سال دیگه. و کلا سنف خیلی خوبی داریم، خیلی برای همین اصلا سنف نداریم. میدونی که مثلا کله پزی ها سنف دارن ولی ما سنف نداریم دکتر، اصلا من همون خیلی دلم از این پره که مردم خوبی داریم واقعا، که فکر میکنم ماها دور از جون شما ها خواننده ها رو دارم میگم، همشون هم باز اصلا خودم رو میگم، مثلا بقیه گلن همه سرورن، آدم های خیلی خیلی احساسی و خیلی خیلی خوب و خیلی به فکر همدیگه هستیم. نه اصلا اینطور ما به همدیگه هم رحم نمی کنیم، ما واقعا هوای همدیگه رو نداریم. من این همه سال ممنوع کار بودم، یک نفر نیومد از دوستان و همکاران من که مثلا این همه با هم بودیم بگه متیس شب و روز تو چجوری میگذرونی، کار میکنی، پول از کجا در میاری. من بعد از اون که سال 91 منو ممنوع کار کردم مجدد باعث شد من مهاجرت کنم، تنها کسی هم که خب اون موقع باهاش زیاد احساس راحتی داشتم و صمیمی بودم آقای گلزار بود. رفتم پیش رضا که قرار شد اونجا دیگه که حالا صحبتایی شد که بریم مثلا برای اجرا و اینا، و یه چند ماهی اونجا بودیم که بعد دیگه خورد به انتخابات و یه ذره شرایط بازتر شد و برگشتیم اومدیم. بازتر شد منظور دوره احمدی نژاد، بعد از احمدی نژاد که آره خیلی تصور جالبیه، مثلا همه فکر میکنن از زمان اصلاحات آقای خاتمی اتفاق افتاد، در صورتی که بسته تر بود زمان احمدی نژاد به مرور بازتر شد. یعنی از همون عرض کردم شاید هم به دلیل عدم شناختشون بوده، ولی به هر حال به نظر من فضای موسیقی تو اون دوره بازتر شد. از سال دقیقاً همون 87 کنسرت ها باز شد، همین هر هفته کنسرت، هر هفته کنسرت و ادامه که پیدا کردش دیگه، الان که ماشاءالله دیگه کنسرت انقدر هستش دیگه. یه سوال دیگه هم میپرسم دیگه از این سوالا نمیپرسم. نه اختیار دیگه. یه مقطعی هم میگفتن که مهدی مقدم میخواد بره یکی از کشورهای عربی و توی کلاب بخونه و برای همین کار عربی هم میخونه، راست میگم؟ نه من کار عربی خوندم، من هم پخشش نکردم، یه کار لبنانی خوندم با لهجه لبنانی. بازخوانیه؟ نه به کار ساختن برای؟ بله آهنگساز اونوری ساختن شعرش برای آقای عبدالرامز. نه منظور که آهنگساز لبنانی. آهنگساز بله بله آهنگساز تقریبا یه جوری دورگه است آره. که تونستم همکاری بکنم، ولی خب ما ناظر ضبط داشتیم پای تلفن که وقتی ضبط کردیم همینجا خوندی؟ بله وقتی ضبط می‌کردی از لهجه تلفظی کامل درست لبنانی رو مثلا بگی که کار اشتباه پخش نکردیش، هنوز پخش نکردم. ولی این که مثلا بخوام برم اونجا بخونم، ما یک عمری دکتر نمیدونم اشتباه کردیم نکردیم، گفتن آقا نرین عروسی نخونین، اینجا نخونین، اونجا نخونین، فلان نکنین، بیزار نکنین. خب نخونین، حالا چی شو کنسرت هم که نذاشتین، سنمونم که رفت بالا، حالا هیچی به هیچی. حالا یه چیز دیگه، الان شما میگی من 30 تا کلیپ پخش نشده دارم، البته ماشاءالله الان به نظرم خیلی خوشتیپ سر شدی، ولی این اختلاف سنیه بین سن زمان تولید کلیپ با اونجا بچه‌ام خودم می‌بینم خندم میگیره روم نمیشه بخش خب اینم یه مشکلیه که به هر حال ممکن بعد کاهش وزن داشتی یه زمانی یه ذره نه یه زمانی لاغر بودم چاق شدم دوباره لاغر شدم یه زمانی که
هم سوخت و ساز بدنم خوب بود، اوکی بود، اعصابم راحت بود موقعی که کار میکردم. مهاجرت هم میکنم پس اشتباس یا رفتی؟ نه من مهاجرت نکردم، رفتم از ایران. من حقیقت دو بار از ایران به قصد این که برم مهاجرت کنم رفتم، ولی اینکه بخوام برم یه جا بمونم که مثلا مارکت ایرانیه اون وقت که تعطیلات رسمیه به جز معدود خواننده هایی که بله. برندن و تو اوج بودن یا شمارن. بله خواننده هایی که ببخشید من اینو نصری میگم، ببینید این که فکر کنی خواننده اون ور داره درآمدش از کنسرت در میاره، این شو خیلی خنده داریه. واقعیتش اینه که خواننده های اون ور روپا موندن که عروسی میتونن برن بخونن، بله. پارتی بخونن و ختنه سرون برن بخونن. این واقعیت ماجرا. ولی این که ما الان اینجا پاشیم بریم اون ور، ما میریم الان اون ور والله اون ور فتح، نه اصلا خبری نیست. اول از هر چیز من اینو عرض کنم برای یکایی که خواننده های لس آنجلس احترام زیاد دارم کاملا و به همشون خیلی سختی کشیدن، خیلی هم اگه قرار باشه قله فتح این دوستان عزیز اساتید سالیان سال این قله رو فتح کرد، بله و من خواننده که اومدم بعد این همه سال با شنیدن این آثار به خوانندگی علاقه‌مند شدم، یاد گرفتم از اون دوستان که بخوام بخونم، من چی جوری میتونم برم مگر اینکه کلا اونور به دنیا بیای، لهجه و زبانت و مارکتینگ اصلا چیز دیگه ای باشه که بخوای وارد داستان دیگه ای بشی. اگر بخوای تو هم مارکت ایران وارد چی، خب قولتر از من و امثال من و ماهایی که تو ایران خواننده هستیم خیلی اونور هستش که به قول معروف این چیزا رو گذرن، نه نظر حالا وسعت صدا و اون چیزایی که مردم الان فکر میکنن من بگم، نه بابا اینجا خب ما اساتید و خواننده های بسیار بسیار بزرگی داریم که قابل احترامن، این اونور تغییر پیدا کرده. ولی آره، ولی واقعیت این که باید اینو بدونیم همیشه ما از کجا شروع کردیم، چی رو دیدیم، ارو دستی که یاد گرفتیم و دیدیم. دوستان لس آنجلسی بودن بدون تعارف که الان تک تکشون دارن تو این فیلم‌های سینمایی شنیده میشن خوشبختانه، حداقل اگه خودشون تو ایران کنسرت ندارن، اگه وجود ندارن، حضور ندارن، تک تک عکساشون و فیلماشون و واقعا ببین همون کاراکتراشون تو کار بعد از 40 سال بعضیشون از 40 سال 45 سال الان که میشنویم هنوز تازه است و زیباست. یعنی واقعا یه متاسفانه میگن لگینگ بیهایند ما رو کلن عقب نگه داشتن، اینجوری یه جوری وایسادیم عقب، به زور میخوایم زور بزنیم. من در مورد حالا شخص شما، ما چند وقت پیش چون کار منتشر نشد با هم یه تجربه همکاری داشتیم، واسه افتخار من همیشه من خودم خیلی دوست داشتم اون کار رو. و این نکته دیگه که تو صحبتات بود میخوام وصل کنم به اینجا، شما گفتی الان یه ترک میاد بیرون هیت میشه، هنرمندای دیگه میان فکر میکنن که خب ما این نسخه پیچیده شده رو ما هم بریم از داروخونه بگیریم، ما هم همین کارو بکنیم، در صورتی که واقعا برای موفقیت، برای شنیده شدن هزار تا چیز کنار هم دیگه است و نسخه تکراری نداریم. حتی در مورد کاری که ما با هم انجام دادیم، برای خود من شاید یه ذره جالب بود که شاید مردم اگر این کار الان بیاد بیرون، حالا ویدیوش کار داره درسته، بله بله، این کار بیاد بیرون، آیا مردم گارد میگیرن به مهدی مقدم؟ میگن آقای مهدی مقدم شما فضات فانتزی تر و فانتر شاید بوده، در این حال که همیشه احساسی اجرا کردی. این کار یه خود جدیتر و یه ذره شاید مثلا رنگ و بوی چیزتر، ولی من فکر میکنم ما خیلی چیزها رو کنار هم دیگه باید بذاریم تا مخاطبمون رو بهتر بتونیم جذب کنیم. من میونه کلامتون دقیقا پیرو یه حرفی که توی کانون زمستان فکر کنم تو جمعه گذشته که افتخار داشتم منم خدمت شما بودم، داشتین شما میفرمودین این که راجب بحث این که کارها شنیده میشه و حمایت بشه و یه مبحث اینجوری بود. من اینو خیلی صریح بگم، ببخشید البته این بی‌ادبی جلوی شما خودتون از همه چی مطلع هستین، اینو من خودم به دوستان مصاحبه عزیزم با هم حرف می‌زنیم گفتگو خیلی خوبه، من خودم خیلی استفاده می‌کنم، قربونتون برم. من به دوستان عزیزی که واقعا الان دارن برنامه رو می‌بینن به عنوان حالا کسی که مخاطب حتی موزیک نمیخوام بگم مخاطب، خب بالاخره آدمای معمولی هم فهیم هستن، نمیتونی بگیم که آقا مثلا نمیفهمن، یه ذره فکر بکنن متوجه میشن حرف من صداقتش کجاست، یه ذره فقط گارد نگیریم نسبت به هم دیگه، حرف منو تا آخر گوش کنیم و راجعش فکر بکنیم. ما الان میگیم چرا این کار میگیره چرا اون کار نمیگیره، دلیلش فقط و فقط و فقط پولیه که دارن هزینه میکنن.
اینکه یه مقدار تا آخرش فکر بکنین، حرف منو بشنوین، خودتون راجع بهش میتونین قضاوت بکنین. علت اینکه خیلی از کارا شنیده میشه و خیلی از کارا شنیده نمیشه، فقط پولیه که دارن تهیه کننده و خواننده ها بابتش خرج میکنن. فکر نکنین یه کاری برتری داره نسبت به یه کاری، یا آهنگسازش فلان کسه داره کار شنیده میشه. اصلا اینطور نیست. اون آهنگساز در طول روز داره ازش 50 تا کار دیگه میاد بیرون و شنیده نمیشه. اون شرکت با 100 تا خواننده دیگه قرارداد داره ولی فقط به 2 تاشون داره رسیدگی میکنه. من اینو به شما دارم میگم و ثابت میکنم. ترک هایی بوده که نزدیک 1 میلیارد بابت پخشش تو فضای مجازی هزینه شده. ببخشید بی ادبی نمیکنم، اگه برای هویجم 1 میلیارد هزینه بکنی، مردم میبینن اون هویج چیه؟ خوش صدا میشه به جای خوش رنگ. دقیقاً. و اینکه شما یک جا رو دارین اشتباه میرید. شما رو دارن فرا میخونن برای اون چیزی که خودشون دوست دارن تولید بکنن. یعنی مغز شما و گوش شما رو دارن میخرن. با چی؟ 1 میلیارد که هزینه میکنن، 200 میلیون که هزینه میکنن، 300 میلیون، همینجوری که بنابر باستاب موزیک همینجوری دارن بیشتر میشه، هزینه هاشون بیشتر میکنن. میان چیکار میکنن؟ تو همه جا جاواز میکنن. شما تو کلیپ های مختلف بی دلیل و بی ربط یه اسبه داره پرواز میکنه، اون آهنگ داره زیرش پخش میشه. فلان فیلم داره پخش میشه، اونم داره زیرش پخش. با یه کپشن های مسخره زرد کثیف و چرک که من نمیدونم چرا بچهای موسیقی دیگه واقعا خسته نشدین. خودتون واقعا یه نوآوری دیگه حتی بابت این کپشن ها ندارین که مثلا اون چیزی که میخواین بنویسین نظر متفاوت تر باشه. این تفسیر بچه موسیقیه. به نظر من وقتی که ما چشم بسته به خاطر اینکه شرایط اینجوری تو تنگینا قرار گرفته و تهیه کننده ها میان قراردادهای 10 ساله میبندن به خواننده ها با حداقل قیمت، که چرا این خواننده حالا استعدادی داره، تیپی داره، قیافه ای داره و میتونه تو موسیقی پاپ پول ساز باشه. من میام باش قرارداد، خب اونم میگه خب چشم بسته قرارداد اکثرا امضا میکنن، میگن آقا من قراره برم تو خونه واسه مادرم و پدرم و خانوادم بخونم، خب میام رو استیج مردم رو میبینم، فالوور دارم، زندگیم تغییر میکنه، باز احوال مالیم شاید متغیر بشه، خب بهتر میاد این کارو انجام میده و دیگه تو هیچ چیز دخالت نمیتونه بکنه، اصلا نمیتونه دخالت بکنه. ما داریم حتی تو قراردادهایی که نوشته شده تا 5 سال اول شما منو آقای فلانی صدا میکنی. قراردادهایی داریم که شما بهتر میدونین تو ریز خیلی از قراردادها خودتون قرار گرفتیم و میشنویم هممون کم و بیش. یه چیز عجیب غریبی تو قراردادها میاد که خواننده مجبوره به خاطر اینکه حالا دیده و شنیده بشه تن به اون قرارداد بده. و هیچ وقت این فکر رو نکنین که اگر یک موزیکی شنیده میشه دال بر این هستش که اون موزیک خوبی بوده، آهنگسازش خیلی ماهر بوده. نه، هر چقدر پول بدی هم آش می‌خوری. یعنی خیلی از کارا هستش که الان کار فاخر تولید کنی و اینقدر براش خرج کنی بازم شنیده میشه. بله، من موافق نیستم. من موافقم. الان عرض می‌کنم. الان من عرض کنم کار فاخر، ببخشید چه کاری؟ مثلا دارم میگم ما الان مگه کارهایی که بعضن بعضی از خواننده‌ها دارن می‌خونن و فاخر هست شنیده نمیشه؟ خواننده ای که فالوورش رو از قبل داره چرا میتونه یه کار جدید بده؟ من خواننده ای میگم که همین الان میخواد بیاد کار اولش رو، یه کار شعر استاندارد درجه یک موسیقی خیلی خوبه قابل اطمینان، بیاد اینو بخونه، 1 میلیارد هم خرج کنه، شنیده میشه؟ شنیده که میشه. حالا اینکه مردم بخوان نسبت بهش، من روی این کامنت دارم و ممکنه حالا هم کامنت خیلی بگم یا شما بگید بعدم ببخشید. وقتی شما 1 میلیارد خرج کنین شنیده میشه، ولی ریاکشن مردم نسبت به اون چیه؟ یا خوششون میاد یا بدشون میاد. خب شما میگی آقا این برای خواننده‌ای که داره با اون استایل میاد اولین بار، یا برای خواننده‌ای که فالوورش رو قبلا نداشته داره این کارو یهو ریسک میکنه برای مثلا خوندن کار سنتی مثلا، خب شنیده میشه به خاطر خرجی که انجام شده. حالا این تیزهوشی و باهوشی اون شخصه که این 1 میلیاردی که داری هزینه میکنی و این کار داره شنیده میشه، میخوای کامنت منفی بگیری یا ازش استفاده کنی بتونی چند میلیارد پول در بیاری؟ اینجا دیگه اون تصمیم گیری اشخاصی که دارن کار انجام میدن، وگرنه شما تبلیغات بکنی به تب دیده میشی، شنیده میشی، ولی حالا اینکه خوب و بدش و مردم بخوان چه نظری بدن با یه بخشش مخالفت کنم، خواهش میکنم، نظرم رو میگم هر جاشو شما بخواهد. خیلی وقتا ما برای یه کار فاخر درجه یک هزینه تبلیغات هم میکنیم، خب منتهی مرتب یه رقم خوبی هم پول میذاریم و تبلیغات میکنیم، آخرش چی میشه؟ مردم میگن که خیلی قشنگ بود، بعدیش رو کی میدی؟
به قول یکی از دوستان بازگشت افزایش ارزش افزوده برای اون خواننده نداره، فقط بهش میگم آهنگ بعدی رو که میگه نمیرن کنسرتش. بله. خب بعد یه نکته دومی دارم میگم، ما تو شرایط و جامعه‌ای داریم زندگی میکنیم که در حقیقت سیاست فکری حکومت ما حکومت ایدئولوژیکه. موسیقی روی خط قرمزیه که خطرناکه، یعنی اصلا کلن مقوله بدیه، به جهت اینکه یک ترانه اگر محتوای خوب داشته باشه به راحتی در عرض یک روز میتونه 80 میلیون نفر رو درگیر کنه و بشنون. شما اگر مسئول یک همچین وضعیتی بودی دوست داشتی که آگاهی به مردم برسه یا همین مزخرفاتی که الان داره به عنوان موسیقی پاپ میاد بیرون به گوش مردم برسه؟ برای چی مردم باید آگاهی داشته باشن؟ من حرف نمی‌زنم، من برای همین میگم تعمدی هست. من همین عرض کردم خدمتتون. آره این تعمد، یعنی من یعنی من بهترین کارم رو ارائه بدم شنیده نمیشه. ما داریم ببینید چجوری میگم، من انتخاب نمیکنم موزیک گوش کنم، موزیک داره منو انتخاب میکنه، یعنی اون شرکت داره انتخاب میکنه که آقا شما باید اینو گوش کنید. یه لیستی داریم ما که سه مدل غذا داره، سیستم برد برد ها. ببین یارو میاد 1 میلیارد خرج تبلیغات میکنه، بعد کنسرت ها مال این میشه. آره دیگه 10 برابر شما میبره. یعنی سیستم برد برد اینجوری نیست که من به عنوان یه آدم نوعی سریع بیام یه دونه کار تولید کنم بگم باشه 1 میلیاردم، حالا چند ماشین هم میفروشم یه کاری میکنم تبلیغات میکنم، ولی منو نمیذارن کنسرت هم. نه نمیذارن. خیلی خوب، یه بازی که باید خودشون توش باشن. حالا بس دیگه من با هیچ قسمتی از حرفای شما مخالفم. من دارم نه اختی من شاید حرفمو جوره دیگه. آره شاید من بعد باشم. تبلیغات باعث میشه کار دیده و شنیده بشه، حالا اینکه منفی یا مثبتش دیگه اون فرق میکنه. من اینو عرض کردم خدمتتون. حالا اگه من شعورمو به کار بندازم به عنوان خواننده بگم الان این کارو اگه بخونم 1 میلیارد هزینه بکنم میتونم در کنارش انقدر برد بکنم. بله. یه وقتی هم میگم که نه بابا الان من این کارو میخونم فلان، نه به صدا میاد نه مردم اصلا گوش میکنن، میان کامنت فوش میذارن. آره اینه. آره. ولی خب شنیده میشه. یه وقت تو عطر بارونی که از اندوه لبریزی، یه وقت تو بغز پنهونی شبیه عصر پاییزی، یا گوشه پر از دردی که به تنهایی کو کرده، یه زخم کهنه هستی که یه درمون نمیگرده، یه درمون نمیگرده. تو یه رازی، تو یه رنجی، مثل سختی پیدا کردن گنجی، نه آسونی نه دشواری، مثل دلواپسی. اینو عرض کنم، ماها که داریم انتخاب میشیم که چی گوش کنیم چاره ای نداریم. اکثریت مردم که به طب همین هایی هستش که همشون تو لابی و مافیا و اون شرایطی که دارن، پخش هایی که هستش، فضای مجازی و شرکت ها که با همدیگه دیل دارن و حالا یا تهاتر میکنن با همدیگه یا دارن به قول گفتنی پول میدن، به هر شکلی که هستش، اینها داره تعیین کننده میشه که من توی فلشی که از پمپ بنزین میگیرم، توی سی دی که توی چهارا میگیرم، توی عروسی و مهمونی که دعوت میشم میبینم که اون آهنگ داره پلی میشه، دی جی های معروفی که هستن دارن اون آهنگو پلی میشه. اینا همه هزینه شده براش. چیزی نیستش که شما تا یه جای کار ببری جلو بقیهش خود به خود رو روال میفته. درست. بقیه اونام پول میخورن میگن خب آهنگ خوبیه. آه. که همه دارن میشنن، پس اینو میذاریم. هر تغییر ذائقه مردم هم ایجاد میشه بعد از یه مدتی، اصلا دیگه اصلا تعریف کار خوب و کار بعدم فضا خدا عمرت بده دکتر. بله. تموم شد. ما مشکل اصلا امروز یا هر روزی که من گفتگو دارم همیشه میگم مثلا یکی از دلایلی که دوست دارم گفتگو بکنم اینه که ما حرفمون مثلا نمیتونیم جای بزنیم، مدیا نداریم. حالا یوتیوب این بسترم مهیا کرده که میتونیم کارمون تو یوتیوب بزنیم، یه ذره از حرفمون یه ذره با هم خاله زنک بازی کنیم و چه میدونم غر بزنیم، ما یه ذره خیلی غر زدیم. آقا از همینا بگذریم، دو قلوهای خوشگل من هر روز میپرسم چون انقدر ماشاءالله اینا نازم من و ایشالا که خدا برد سالگرشون داره همیشه در کنار خانواده محترم همیشه خوب باشی. چند تا خبر خوب و برنامه های انده تان به اون بگو بدرها بیزاره بریم. برنامه چی اصلا دوست داری بخونی نخونی کنسرت بدی ندی؟ برنامه تا نمیدونم بگو.
نمیدونم دکتر جان، خودم هم خب یا دوباره ویدیو بدی ممنون شه مجوز بگیر. آره البته الان دیگه مثل قدیما نیست، یعنی این همه مثلا اون موقع سفت و سخت گرفتن مثلا ویدیو ندیم، این کارو نکنی، اونجوری نشه، اینجوری نشه. الان خدا رو شکر خواننده‌ها رو استیج قشنگ حرکات موزون دارن، لباسای خوشگل میپوشن، رنگ و با رنگ همه جوره، هر کی دلش بخواد هر جوری میاد، کسی هم کاری نداره واقعا. ولی میگم اسمش عوض شده دیگه. آره ولی میگم ماها خب اونجا واقعا یه جورایی گوشت قربونی شدیم در سطح، یعنی اصلا نفهمیدیم چی شد. یه نسل همیشه قربونی میشه که نسل لذتی دیگه. از زندگی من خداییش انقدر که ما خودمون رو هی سانسور کردیم، هی ترسیدیم، هی برای حتی زندگی روزمره آقا نکن. خب بالاخره آدم جوون هم هست، سری شیطنت ها داره، یه سری اصلا نمیشه آدم اصلا اونجوری که بخوای هر کاری هم بکنی باز بالاخره درگیر زندگی، و این اتفاقا باعث میشه که آدم نه میگه نه دنیا تو داری نه آخرت تو داری. دقیقاً همین، یعنی دور از اینه شما نه میگم ما معذرت میخوام دکتر جان، اینا ما نه لذتی تونست اونجوری ببریم نه پولی در بیاریم، اما برام که همه جا چوب خوردیم که تو این کارو کردی رفتی اون کارو کردی رفتی اینجوری کردی رفتی اونجوری کردی بلی بلی و فلان. یه سر خبر خوب بود. نه میگم اینجوری شد. الان هم که خب یه درگیر زندگی هم، آره دیگه خدا رو شکر دوتا دو قلو خدا به ما داد، دست گل واقعا بالا من کن، خدا حفظشون کن، خودتون گلی، خانواده گلی دارید و باعث افتخار منه که واقعا دارم میگم زیر سایه شما هستم. خواهش. و اینکه که رضا درگیر اونا هستیم الان تو این هفت ماه و یکی دو هفته، حالا بقیهش هم ببینیم چی میشه، خدا چی میخواد دیگه. هیچ برنامه نمیخواد لو بده والا که حالا دیگه خودت میدونی یه کاری که داری میکنی، والا توکل به خدا با همون صبر میکنیم یه دفعه بیاد. آره ان شاء الله خیلی هم ممنون، یه اتفاق خوب بیفته. مرسی از وقتی که گذاشتی اومدی و برای خود من خیلی جالب بود. مرسی از شما که شما این همه اتفاقات واقعا یه مقطعی یکی به من میگه شما با این شغلی که انتخاب کردین مثلا اتفاقات مثلا دو ماهمون رو میگفتین، میگه شما مستعد این که مثلا در 40 سالگی مثلا بتونید به یک سمت عالی روحانیتی برسید، یعنی نه روحانیتی بشم، منظورم که یه اتفاقی براتون بیفته که اینقدر بلایا سرتون میاد و شما هنوز پوستتون گل افتاده و دارین کار میکنین، قرار یه اتفاقاتی براتون بیفته. یکی از دوستان ترنسورات اون همیشه همین میگه، میگه همین که الان نفس میکشیم ببین خدا رو شکر کنیم. آره اینم اتفاق خوبی، ما شکر میکنیم و ان شاءالله که اگه نکته خاصی به نظر میرسه، چیزی دوست داری بگی که من نپرسیدم یا خود دوست داری اختیار داریم بگی، بعدش هم میخوام ازت خواهش کنم با هم یه قطعه کوچولو هم بخونیم. واسه افتخار منه، من همیشه گفتم خدمت شما بدون تعارف پشت اول از هر چیز که واقعا هر چیزی که حرف شما میشه که همه جز خوبی و جز یکی از هنرمندای بزرگ و اخلاق مدار خیلی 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 عجیب غریبی شما، خیلی واقعا صبوری، واقعا دارم میگم به خدا دارم با تمام همه علم آگاهی و با همه به نسل ما میگفتن واتو حالا منقرض شده راسته شده. حالا من میخوام ازت خواهش کنم یه قطعه برامون بخونی که ما تو ویدیومون داشته باشیم، چون خیلی تمیز و مرتب و عالی میخونی. نه با هم اینطور نیست، متأکدم میخوام که با هم لذت نفهم با هم یه قطعه اجرا بکنیم که مردم هم لذت شو ببرن و ما مال کنیم و کیف کنیم. مخلص شما، خیلی ممنونم از محبتی که کردید. من ممنونم که منو دعوت کردین، مرسی از همه شما دوستان عزیز که منو تحمل کردین. نه بابا خیلی عالی بود. و اگر حرفی چیزی سخنی بود که کسی بهش برخورد مهم نیست، چون من میتونم حرفای که نمیخوای بگی ما رو حلال کنی. نه مهم نیست، میتونم حرفای خیلی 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 بدترشو بیام بگم که باز بکنم قضیه، واقعا دست و پا نجیر بستیم. نه اختیار داریم، ولی واقعیتش اینه که من هدفم نیست که به کسی خدا نکرده بخوام توهین بکنم اصلا. ما مشکلاتی که داریم مشکلات ریشه‌ای هستش که باعث شده من و شمای خواننده‌ام روبرو همدیگه وایستیم، باعث شده که یه اتفاقاتی بیفته که بیاین واسه همدیگه اون خوبه رو نخواهیم که خودمون بتونیم یه ذره بریم جلو، در صورتی که خب واقعا اشتباه تو سر ما رفته و به جای اینکه یه ذره به فکر خودمون باشیم، به فکر حداقل کار منفی نکنیم، اگرم نمیخواد به فکر باشیم برای همدیگه کار منفی نکنیم، داریم همش افتادیم توی این ماجراها. ولی امیدوارم که شرایط بهتر بشه واسه همه عزیزان، واسه همه هموطنامون، ان شاءالله که شرایط اقتصادی خوب بشه، بیان حمایت بکنن موسیقی رو، چون واقعا موسیقی کوتاه‌ترین
و لذت بخشترین زمانیه که شما رو سریعا میتونه از یه حالی به یه حالت دیگه در بیاره، غمگینی خود شادتون کنه، نمیدونم حالا کوتاه خیلی کوتاه تأثیر میذاره. امیدوارم حمایت بشه، حمایت درست بشه، لابیا و مافیا و این چیزا ریشش برداشته بشه که واقعا مثل قدیما مردم بتونن خودشون انتخاب کنن موسیقی خوب و اون چیزی که احتیاج دارن چی هستش، نه اینکه دیکته بشه برای من مهدی مقدم که الان من دیگه هنرم منحصر به فرد نیست، من داره دیکته میشه بهم که چیکار بکنم، این هنر من نیست، من یه مجریم، به درد نمیخوره. موقعی همه چی قشنگ میشه مثل قدیم که انواع و اقسام آدما با دیدگاه های خودشون، با تربیت خودشون، با شرایطی که زندگی داشتن، پستی و بلندی و بالا پایینشون، بتونن اون هنر رو خلق بکنن و شما رو تحت تاثیر قرار بدن، در صورتی که حالا الان متاسفانه فقط شده همه چی مثل هم و ما داریم هر روز به قول معروف انگار قرمه سبزی میخوریم، با اینکه قرمه سبزی رو دوست داریم هر روز خوردن قرمه سبزی هم توصیه نمیشه چون یه مزهش عادی میشه اون قشنگی شب به این میره. ممنونم، مخلصم. چه روز دل خراشی وقتی خواستی جداشی، قلبمو دادم دستت که عمری داشته باشی، ولی زدی شکستیش بدون هیچ بهونه، عزیزم دل تسنگه تو خاطرم میمونه. آخه چرا منو تنها گذاشتی، منو با گریه و غم جا گذاشتی، همش فکر میکنم شاید از اول منو حتی لحظه دوست نداشتی، دوست نداشتی، دوست نداشتی. منو یه قلب داغون، منو چشمای گریون، من عاشق تو قلبت بودم دو روزی مهمون، منو هوای ابری، منو بارون پاییز، منو روزای بی تو یه قصه غم انگیز، منو یه قلب داغون، منو چشمای گریون، منو هوای ابری، منو بارون پاییز، منو روزای بی تو یه قصه غم‌انگیز.